ای خداوند، ای خداوند مستضعفان، اینک هنگام در رسیده، ای مظهر غیرت. ای خداوند، تو که همه فرشتگانت را در پای آدم به سجده افکندی، اینک نمیبینی که بنی آدم را در پای دیوان به خاک سجود افکندند؟ آنان را از بند عبودیت بت‌های این قرن که خود تراشیده ایم به بندگی آزادی بخش عبودیت خویش آزادی ببخش. ما شایستگی شناخت تو را از دست داده ایم، اما عشق تو را علی رغم روزگار در عمق وجدان خویش همچنان مشتعل نگاه داشته ایم. چگونه تو عاشقان خویش را در خواری رها می‌کنی؟ برای نجات ایمانش از دست می‌رود. کاری